رسیدیم به نهمین کشورمون از سفر آسیای دورمون، کشور کوچولو ثروتمند برونه‌ای که همسایه کشور مالزیه. این کشور یک کشور خیلی اسلامیه، اینم یکی از مسجدهای خیلی معروفشون پشت من، و یک کشور کوچولو با 500,000 نفر جمعیت که در گذشته امپراتوری یا سلطنت خیلی بزرگ بوده و امروز یک کشور سرسبزه و نسبتاً هم سوتوکور، ولی طبیعت فوق‌العاده زیبایی داره و می‌خوایم بریم با هم دیگه این کشور رو بگردیم. یه میمون خاص داره که دماغشون خیلی گنده و پت و پرنه، شبیه پینوکیو هم هست، دماغ درازن، و اینکه مسجدای اینجا هم اکثرا با طلا درست شده این گنبدشون. بریم این کشور رو توی یک روز بگردیم و راجع به تاریخش و چیزای دیگه باهاتون صحبت کنیم. توی شهر بندرسری بگاوان هستیم الان. اومدیم اینجا وایسادیم میمون ببینیم. میمون بیا بیرون. میمون بیا بیرون. اجازه بزرگترا بله. اینم آبشار عظیم برونه‌ای. چه هتلی. استخون کرگدنه گذاشته اینجا. چه کبابی میکنه. این چیه الان؟ قه 3 نقطه و قین 3 نقطه و قرصی قخکن. حالا رسیدیم به هتلمون توی برونه‌ای، اسمش هست بادیه. توی شهر بندرسری بگاوان هستیم الان و اسم کشورش هم برونه‌ای دارالسلامه. ببینید اینا خط و رسمشون مثل عربیه، ولی خب همونطور که تو فارسی یه سری چیزا رو اضافه کردیم چون تو عربی نیست، اینا هم قه 3 نقطه دارن، غین 3 نقطه دارن، یه سری چیزای عجیب غریب اضافه دارن که به زبانشون بخوره. ها از اینجا معلومه چون نگاه هم به لاتین می نویسن هم به انگلیسی. آره خلاصه اینا زبون خط و رسم رسمیشون اون بوده، به خاطر اینکه اسلامی رو میخوان مثل قرآن باشه، ولی تو مالزی هم همین جوری بوده، زبونشون مثل زبون مالزیه، دقیقاً مالایی صحبت میکنن، ولی برای اینکه بین المللی بشن مالایی‌ها کلاً بیشتر جاها دیگه اون زبون خط و رسم لاتین رو استفاده میکنن و حتی تو مدارس هم تدریس میکنن. ولی توی برونه‌ای چون که دولتش خیلی دولت سفت و سختری از لحاظ اسلامی، همچنان اینو خیلی بیشتر توی شهر میبینیم خط و رسم عربی. حالا نمیدونم توی مدارس کدومش به عنوان خط و رسم اولیه تدریس میشه. اومدیم وارد یه سوپرمارکت شدیم. ما اومدیم پیاده زدیم راه. اول که کلا خیابوناش و اینا اصلا پیاده رو فرندلی نیست، یعنی مناسب نیست برای اینکه مثلا از هتلت بریم مرکز شهر و جای مختلف رو پیاده بری، یا یه جایی دیدیم باید از وسط اتوبان پیاده رد شیم طبق گوگل مپ. دوم اینکه اصلا نمیشه اینجا تاکسی اوبرتور گرفت. مثلا ما اومدیم اپلیکیشنشون رو پیدا کردیم به نام دارت و اینو دانلود کردیم، واسه چه مشقت و هم ساین اپ کنیم اینا، آخر کار نمی‌کرد. گفتم حالا پیاده میریم. پیاده رفتیم دیدیم نمیرسیم به جایی که می‌خوایم، هی بعد در وقت اتوبان رد بشیم و هی گوگل مپ قاطی می‌کرد. خلاص دوباره برگشتیم هتلمون، گفتیم این چرا کار نمی‌کنه. گفت حتما برای کار کردن با این اپلیکیشن و کلا ماشین گرفتن اینجا باید از سیم کارت خود برونه‌ای استفاده کنیم و برین الان این مغازه سوپرمارکت محلی و این سیم کارت رو بخرید. آره. خلاصه یه روز کلا ما توی این کشور فرصت داریم و تا الان کل 1-2 ساعت اولمون صرف کلنجار رفتن با این پیدا کردن مسیر و وسیله نقلیه شده. ما رفتیم سیم کارت بگیریم که بتونیم این تاکسی های مزخرفشون رو یه جوری بالاخره بتونیم بگیریم، چون میگن حتی
تنها راه تاکسی گرفتن همین اپ هست. به یارو میگم بابا یه تاکسی معمولی، تاکسی تلفنی چیزی، میگه نه باید با اپ بگیری، اونم فقط با سیم کارت. اومدیم سیم کارت بگیریم، میگه یارو 11 صبح باز میکنه. میگم بابا ما کلا یه روز تو برونه‌ای هستیم، الان داریم زمان از دست میدیم. بعد یارو برای خودش گرفته خوابیده 11 صبح میاد سیم کارت بفروشه. میریم سوپرمارکتش آب خنک میگیریم، همه چی داره به جز آب خنک. آباش همه گرمه. اصلا آدم باورش نمیشه. اومدیم آب میوه و اینا گرفتیم دیگه. آب خنک نداشت. اصلا شهر عجیبیه. کشور مثلا پیشرفته و پولدار ولی خیلی چیزاش ناقصه. نگاه کن مسیرهای پیاده روی اینجا رو، یهو از توی اتوبان بعد بیای بپری از تو گل رد بشی. کفش من گلیه خاطر. پای نیکار رفت تو گل پاشید همه جاش. کلا خیلی غیر متعارفه برای پیاده رو. پیاده تونستیم تا یه جاهایی بیایم. اینجا واتر ویلجه که خیلی معروفه، خیلی ها بهش میگن ونیس شرق، به خاطر اینکه کلی خونه بغل آب ساخته شده و با قایق میرن از لابلاش این ور اون ور. آره من با قایق از اینجا رفته بودیم زمانی که ما زندگی می‌کردیم، اومده بودیم برونه این رفتیم. حالا بریم ببینیم کجا قایق میدن. زیر یه قایق من زیر. بچه ها خوش آمدید، سلامت داتاین. کفش نیکا رو داریم تو این حوزه میشوریم. چقدر گل ازش اومده، یعنی انگار که یه لایه کلفت گل نشسته بود رو کفشه، رو شلوار و همه جا شبه میکنه. کشور برونه‌ای یه کشور غالبا مسلمونه که خیلی کوچولوه و فقط 500,000 نفر جمعیت داره. زبونشون مالاییه مثل مالزی و اندونزی و توی یه جزیره قرار دارن به اسم بورنئو که یه بخش کوچولویی از این جزیره رو دارن. بقیه این جزیره نصفش مال مالزیه، نصفش مال اندونزیه. ولی در گذشته امپراتوری برونئی خیلی بزرگتر و قدرتمندتر بوده و بیشتر این جزیره مال برونئی بوده و همچنین کلی نواحی دیگه‌ای که الان توی مالزی و اندونزی هستن. توی قرن 16 و 17 تو اوج خودش بوده، ولی بعدها به خاطر استعمار انگلیس و هلند این قسمت‌هاش جدا میشن، تبدیل میشن به سلطنت‌های دیگه. سلطنت هم یه جورایی مثل امپراتوریه ولی سلطان داره. و بعد از اینکه مثلا اتحادیه مالزی شکل میگیره، ساراواک و سباه که مالزی شرقی به حساب میان و تو همین جزیره هستن میشن جزء مالزی. اون قسمت زیریش که مستعمره هلند بوده میشه مثل اندونزی، چون خیلی جای دیگه اندونزی هم مستعمره هلند بوده. این یه تیکه این بالا به عنوان امپراتوری برونئی میمونه، هرچند که اینجا هم تا سال 1984 مستعمره انگلیس بوده. یعنی حتی اینجا هم با اون که مثلا مقاومت میکنه و یه تیکه های گندهش کنده میشه، آخرش خودش هم میشه تحت حفاظت انگلیس که سال 84 جدا میشه و فقط همین یه تیکه کوچولو براش میمونه. منتها نفخیزترین قسمت و پولدارترین قسمت رو همچنان برای خودشون نگه داشتن. به خاطر همینه که درآمد سرانه آدم‌ها یه زمانی بالاترین بود تو کل دنیا، الان پسرفت کرده به خاطر اینکه زیادی به نفت تکیه کرده و کشورهای دیگه تونستن سبقت بگیرن بعضیا، و همچنین اختلاف طبقاتی خیلی زیاد شده، به خاطر همین آمار سطح درآمد مردم رو آورده پایین. ولی همچنان خیلی خیلی کشور مرفهی هست و خیلی کشور سرسبزیه، خیلی مسجد داره، مسجداش با گنبد طلا ساخته شدن و تر و تمیزه. میخوایم بریم تو یه روز اینجا رو تا جایی که میتونیم بگردیم. البته که ما الان تو پایتختش به اسم بندر سری بگاوان هستیم که بخش عمده جمعیت اینجا هست. یه ناحیه دیگه داره که کلا جنگله، یه پارک ملی داره که در واقع انگار یه تیکه مالزی بین این دو قسمت برونئی قرار داره. از مالزی رد شی دوباره میرسی به یه تیکه دیگه برونئی، البته یه تیکه کوچولوی مالزی رد میشی میرسی به اون پارک جنگلیه که اون جزء جاذبه‌های دیگه برونئیه که ما دیگه به اون پارک جنگلی سفر نمی‌کنیم. اونجا اورانگوتان میشه دید. این تجربه جنگلی شما توی اندونزی خواهیم داشت، ولی برای برونئی تمرکزمون رو گذاشتیم روی اینکه همین بندر سری بگاوان رو ببینیم و به شما هم نشون بدیم. آقا ما قایقمون رو بالاخره گرفتیم، بعد الان این نسیم خوب داره بهمون میزنه، از اون حالت کلافگی گرما داریم میایم بیرون، یکم
آرامش، ریلکس داریم میشیم. حالا تو بگو چقدر شدیم قایر؟ یه ساعتش اول گفت 50، بعد دیگه کردش نفری 20، بعد دیگه ما گفتیم نه دیگه ما قیمت رو گرفتیم و میدونیم، بعد کل قایق به ما بدی 20 دیگه. یکم شونه زدیم گفتیم از ایرانی ما قبول کرد و الان 1 ساعت رو داریم با 20 تا دلار کانادایی میریم. آره. البته دلار اینجا دلار برونه‌ایه واحد پولشون که در حال حاضر ارزشش تقریبا مثل دلار کاناداست، یکم از دلار آمریکا پایین‌تره. اینم واحد پولشونه. روش نوشته نگارا برونه‌ای دارالسلام. اینم نگاراشونه. نگارا. این نگار اون ورشی. این طرف هم عکس مسجد. این هم مثل چیزه پولاش ورقاش مثل پولای کاناداییه. پلاستیکی طوره که خراب نشه. دوباره نگارا. وایستادیم میمون ببینیم. از اون دوره هی داریم سعی میکنیم شکارشون کنیم با چشممون. میمون بیا بیرون. میمون بیا بیرون. میمون بیا بیرون. میمون قرمز درشتی هم هست. بانکاتن. اینا نگاش کن. نزدیکه. بچه هم داره آخه. چه باحال نوک داره میمونه نیکا. ببینم واسه همین انقدر معروفه. وای چقدر نمکه. خیلی مسکولاست قیافه رو. این میمونی که دیدیم اسمش بود بنکاتان، فقط توی همین جزیره بورنئو پیدا میشه و دماغ دراز داره، شبیه آدمای خیلی دماغ درازه. اینوچیای میمونا. مسجد آبی، مسجد بیا. یعنی واسه کشور به این ثروتمندی اصلا فکر نمی‌کردم آدم‌ها تو همچین خونه‌هایی هم زندگی کنن. اینم یه مسجد روی آب دیگه که با طلا درست شده. خیلی جالب بود که این سر پله شبیه گنبد مسجده. بعد مثل اینکه کلا تو این کشورهای آسیا جنوب شرقی این تو فرهنگشون هست که اون حالت معبدشون رو توی ساختارهای دیگه شون هم وارد کنن. تو بقیه کشورها حالت معبد بودایی رو وارد ساخت و سازهای دیگه شهر میکردن. حالا اینجا معماری مسجدی رو وارد ساختار دیگه. این ساختمانی هم که اینجا می‌دیدین بزرگ بود، این مدرسه هست. این هم مدرسه روی آبه. اینجا حتی ورودی‌های قایق هم اینجا گنبد داره. ما را یه جای دیگه پیاده کرد، یه شهر برم کجای من ما رو اینجا پیاده کرد که راه مسجد کوچولوه و گفتش که دیگه تموم شد دیگه تورتون. حالا نمیدونم آره اصلا رسیدیم به یه جای دیگه، هیچ ایده ای نداریم. اینجا یه شهر واقعا یه جای دیگه ای ما. اوکی چیکار دیگه کنیم؟ کوچولوه رامونو پیدا کنیم.
ببینید اینجا همینجوری ما داریم راه میریم، تمام مغازه‌ها ولی بسته است. ما دنبال سیم کارتی می‌بینیم اینا بسته است. گفتیم از یکی پرسیدیم که قضیه چیه، گفت به خاطر که امروز جمعه است از ساعت 12 تا 2 همیشه جمعه‌ها کل مغازه‌ها میبندن برای نماز جمعه. اینا کلا شهر تعطیل 12 تا 2 فلجه، یعنی یه توریست بیاد اینجا از 12 تا 2 فلج خواهد بود. یعنی من واقعا جمعه های ایران رو با جمعه های اینجا مقایسه کن، کلا هیچ خبری نیست اینجا. خیلی جدی گرفتن نماز جمعه رو. اینجا هم که کل این بندرسری بگاوان رو اینجا به تصویر کشیده. نگاه کن، این از این میمونای دماغ دراز رو ببینی؟ این رستورانی که اینجا میبینین رو بعد سری آینده بیاریم، چون نوشته رستورین سری آینده. سری آینده الان بسته است، نماز جمعه است، سری آینده ایشالله. جهاد سندیرین برحد. تا حالا تو عمرم شهر به این بسته‌ای ندیده بودم، یعنی خیلی همه چی بسته است. حداقل یه میدون داره اینجا. این میدونه رو دیدم. خوبه میدونه رو نیومدن دورش پرده بکشن موقع نماز جمعه. اومدیم از این پسره میپرسیم چی بازه، تو رو خدا یه چیزی به ما بگو که باز باشه. میگه همه چی بسته است تا ساعت 2. صاف اون روزی که ما تو برونه‌ای هستیم جمعه است. کی فکرشو میکرد که یه کشوری باشه که بدترین روزی که میتونی بهش سفر کنی جمعه باشه؟ یعنی فقط برونه‌ای. ما یه رستوران پیدا کردیم، اومدیم داخلش، بعد گفتیم که ما میتونیم غذا بخوریم، گفتش که نه اصلا، با اینکه خودش صاحبش چینی بود. گفتیم برای چی؟ تو هم مگه نماز بخونی؟ گفت نه ولی کلا دستور این کشور اینه که 12 دستور شاهش 12 تا 2 هر کی حتی اگه نماز خونم نباشه یا مثلا مسلمان هم نباشه باید حتما بیزنسش رو ببنده وگرنه جریمه‌اش میکنن و اون بیزنس دیگه نمیتونه کار کنه. واسه همین حتی این آقا که چینی هستش اصلا مسلمان هم نیستش، با اینکه اینجا داره کار میکنه و همینجا هم نشسته رستورانش هم بازه، نمیتونه هیچ رو راه بده. یارو کلی هی از همون عذرخواهی کرد، گفت ببخشید من دیگه نمیتونم بهتون خدمت کنم، ببخشید و اینا، ولی دیگه قانون کشور من. گفتم واقعا باورم نمیشه که یه همچین قانون محدود کننده حکومت دینی تو جایی که 33% جامعهش هم مسلمون نیستن. من زبان نهار. آره. من باید پروتئین بار بخوریم که نمیریم از گوشه. خلاصه حتی بقالیاشون هم بسته. اگه منو بشناسی میدونی من همیشه به دین مردم، یعنی به مردم دیندار احترام میذارم، ولی قوانینی که بخواد زورگویی توی جامعه‌ای که گسترده است، جامعه‌ای که آدمای متنوع وجود داره و یه سری قوانین زورگویی دینی توش بیاد حاکم بشه، به نظر من قابل احترام نیست. و تا اینجای کار توی این کشورهای آسیا جنوب شرقی که ما اومدیم، برونه‌ای برام رفته در قعر جدول و بی خود نبود که دروبینسکی یه ترافل بلاگر خارجی خیلی خیلی معروفه و تمام کشورهای دنیا رو رفته و لیست 5 تا کشوره که کمتر از همه دوست داشته رو درست کرده بود. برونه‌ای کف بود، یعنی کره شمالی رو هم حتی از برونه‌ای بیشتر دوست داشت. بعد ولی خب ما اومدیم ببینیم که نظر خودمون چیه، چون نیکا قبلا اومده بود و خیلی بهشون خوش گذشته بود خانوادگی. ما جمعه نیومده بودیم چون آره جمعه نیومده بودن. نه ولی واقعا سرسبزه، واقعا چیزای قشنگی داره برای دیدن، ولی خیلی خالیه اصلا کلا، یعنی اونقدی جنب و جوش نمیبینی. ولی اون میمونی که دیدیم خیلی قشنگ بود، واقعا اون خاص و جالب بود و اون حداقل تا یه حدی روزمون رو ساخته تا الان. خوش نشه برای همین اینو میگه، وگرنه خوشش میاد دادم. بیا اینو بخور. یه چیز مسخره دیگه که قبلا راجع به برونه‌ای شنیده بودم از دوستم که سفر کرده بود، دقیقاً روز کریسمس اینجا بود و فهمید که کلاً توی کشور برونه‌ای هیچ کس حق نداره حتی تزیینات کریسمس بنا کنه. اصلا جشن گرفتن کریسمس قدغن توی این کشور و با اون که خیلی اقلیت مسیحی زیادی داره و خیلی اصلا قانوناش واقعا عجیب غریبه. من تعجب میکنم که حجاب و اجباری نکردن، حتی اینا هم حجاب و اجباری نکردن. ما از شدت گرما اومدیم تو این مال بسته، گفتیم یک ذره خنک شیم. ورودی اولش باز بود، بعد حسابی هم خنکه، ولی ورودی اصلیش که اینجاست بسته است.
یه سری دختر مدرسه‌ای هم اینجا هم فکر کنم نماز جمعه رو جیم زدن. پیشونه تو این ماله که خنک بشه. اینجا کیف و لباس و اینا می‌فروشن. میبرن بچه مدرسه‌ای که جیم زدن. اینجا هم که لباسای آدیداسه. خب ما الان توی یه دونه توی یه دونه سالن پذیرایی در اومدیم که عروسی پینگانتینو پرمپورانه. ببینیم سالن عروسیشون حداقل ببینیم چه شکلیه. چقدر خنکه. تفریحمون تو برونه‌ای شده بیایم سالن عروسی خالی ببینیم. آره. اینا توش غذا نیست. دادت گوشته. نگاه سر هر میز اومدن چیز گذاشتن، ظرفای آره. سینی‌های غذا جداگانه گذاشتن که بتونن بکشن. جالب. همه گلاشون هم گلای پلاستیکیه. عروس خانم برای بار سوم عرض میکنم آیا بنده وکیلم؟ با اجازه بزرگترا بله. انگشتم هم میکنیم تو اصلا. اینم از عروسی مجلل ما با 1000 نفر خورد هنوز 1 ساعت دیگه از این مسخره بازی که برامون درست کردن مونده. ولی فهمیدیم که عروسی واقعیه. چند نفر اومدن داشتن گلوگیات رو می آوردن و کلی آب و نوشیدنی آوردن. گفتیم واقعا امشب عروسی؟ گفت آره امشب عروسی. حالا ما تشنه‌ایم، خیلی تشنه‌ایم، هیچ مغازه‌ای باز نیست. قشنگ میخوان عاشورا و محرم و اینا درست کنن برای مردم زمان نماز جمعه. نگاه طبقه بالاترشه. عروس اومد میان عکس عروسیشون احتمالاً رو به این منظره میگیرن. از اون طرف صدای امام جمعهشون رو میشنوین که احتمالاً داره یه مش حرف میزنه. شهر رو ببینیم. آره ویو پوینت خوبیه اینجا. دیگه هنوز یه 40-50 دقیقه مونده. ما دیگه گفتیم بیایم تو همین محل کنفرانس این مبلا رو چسبوندیم به هم بگیریم بخوابیم. آره یه چرتی بزنیم. دیشب هم که صبح ما ساعت 3:30 صبح پا شدیم رفتیم فرودگاه، از کوالالامپور اومدیم اینجا. یعنی قشنگ خسته و خوردیم. ساعت 1:42 این ماله بالاخره مثل اینکه داره باز میکنه. حداقل چراغاش روشنه ولی ملت هنوز اینجا نشستن منتظرن که این مال بالاخره باز بشه. دیگه کم کم بروبکس نماز جماعت دارن میان بیرون که ما بتونیم بریم داخل. مسجد عمر علی سیف الدین یکی از 2 مسجد معروف اینجاست. اون یکیش مسجد سلطانه که بعدش میریم. این مسجد تنها کسایی رو که راه میدن قبل ساعت 4:30 مسلمونا هستش. ولی قشنگه ها، خیلی قشنگ و ترتمیز درست شده همه چی. سنگ فرشا، نمیدونم پلا، ساختمونا. آره واقعا قشنگ ساخته شده. خیلی تمیزه. برای غذا اومدیم از صالح سندیرین برهد. از بین تمام رستورانایی که تو این محله بود این یکی از همه ریویواش بهتر بود. اتفاقا بقیه خیلی هم بد بودن، این خوب بود. ریویوهای گوگل مپش. گفتیم بیایم اینجا غذا بخوریم. کلا همه غذاش بکس و ملنگ، بکس و تتلن، بکس و برانک، بکس و بیاسا، بکس و تتلن، بروبکس. کلا این رستوران رو برای بروبکس زدن. این هم از غذاهای سنتی مالزی اندونزیایی ما. خوشمزه است. این چند خوشمزه بود. ماهی منم که تازه آورد. منظر خیلی خوشمزه. این هم یه نوع ماهیه که فقط اطراف اندونزی پیدا میشه.
میلومون هم گرفتیم شیکاگوهای مایلو. اینجا بازار کیانگه هست که مثل اینکه صبحای خیلی زود بیشتر فعالیت داره، حس و حال محلی داره، جنب و جوش محلی، ولی خب واقعا الان هیچ جنب و جوش خاصی حس نمیشه. به هر حال اومدم یه فیلمی براتون بگیرم. انقدر که دیگه هوا گرمه و سخت این ور اون ور رفتن، تاکسی هم که کلا نیست. یه دونه تاکسی با زحمت پیدا کردیم دیگه، بهش گفتیم بیا ما رو ببر، کلا یه چند ساعتی با ما باش ببر. قرار شد $35 بگیره، یه 4-5 ساعت ما رو بگردونه. خلاصه دیگه اوکی دادیم و الان نیکا تو ماشین نشسته منتظر. اینم از بازار کیانگه، اون طرفش هم بریم ببینیم. حالا تازه اینم که انقدر خلوت و چیزا فقط هم آخر هفته، جمعه شنبه یه شنبه بازه و حالا همین 3 روز هم مثل این که اونقدری فعال نیست. حالا اومدیم پارک تاسکلاما که معروف ترین فضای سبز داخل شهره. یه دونه باغ با طبیعت خیلی قشنگ و یه دونه آبشار. محلی ها میان اینجا راه میرن، میدوئن، ورزش میکنن. حالا ما اومدیم این آبشارشون رو ببینیم. راننده تاکسیه میگفتش که من چون برامون اینجا این شهر یکم کسل کننده است و دیگه کاری نداریم بکنیم و خیلی آرومه و اینا، خیلی وقتا برای وکیشن و هالیدی همون پا میشیم میریم مالزی. آره، هم کوالالامپور هم قسمت های مالزی که نزدیک اینجاست، سبا و ساراواک. اینم آبشار عظیم برونه‌ای. قشنگه. آره، قشنگیش اینه که لایه اون شاخ و برگاست، خوشگلش کرده. قشنگه طبیعتش. بیا اینجا صبح به صبح هندونه بزنید. هندونه رو بذاری اینجا خنک شو. بشینیم اینجا. آره. اینم موزه هدایای سلطنتیه. یه موزه است که تمام هدایایی که شاههای کشورهای مختلف آوردن دادن به سلطان برونه‌ای همه اینجا نگهداری میشه. جمعه ها بسته است، ما هم که عد جمعه اینجاییم، بدترین روزی که میتونی بیای برونه‌ای، نمیشه داخلش رفت، ولی یه چند تا عکس ازش میذاریم دیگه، چیز خاصی نیست، همش یه سری هدایای پرزرق و برقی که دادن به سلطان اینجا. اینم ماشینیه که داریم میریم باهاش یکم بگردیم. این ساختمونی هم که اینجا میبینید محل اجلاس کابینه سلطنتیه. این خونه هم که اینجا میبینید خونه‌ایه که سلطان کنونی برونه‌ای توش به دنیا آمده، ولی الان دیگه در حال حاضر متروک است و کسی ازش استفاده نمیکنه، فقط برای در واقع تاریخشون اینو نگه داشته. بهش میگن ایستانا دارالسلام. این ساختمانی که اینجا میبینید آرامگاه سلطان قبلی برونه‌ای 2 سال پیش مرده و اینکه چون 2 تا دختر بیشتر نداشته دیگه این سلطنت رو داده به پسر داداشش که الان سلطان کنونی برونه‌ایه. رسیدیم به قصر سلطان کنونی برونه‌ای. این ورودیشه، 2 تا مترسک داره که شوخی می‌کنه. نه ولی 2 تا سرباز داره اونجا وایسادن و بنده خداها نمیدونم تو این گرما چجوری میتونن اصلا یه همچین جایی وایسن. که اینم از باغچه زیبای این روبروی این قصر و خود سلطان هم همین الان داره اینجا زندگی میکنه، برای همین هیچکی اجازه ورود نداره. اسمش هم هست ایستانا نورالایمان. جالبه، من همون 12-13 سال پیش که اومدم با خانواده‌ام برونه‌ای، دقیقا زمان عید فطر بود، یه روز از عید فطر که به همون گفتن بیاین داخل قصر، قصرش درش باز میشه به کل مردم برونه‌ای و همه میتونن بیان وارد قصر بشن و سلطان غذا تدارک میبینه برای تمام مردم و هر کی بخواد بیاد اینجا میتونه غذا بخوره مجانی. در ضمن آقای راننده‌مون میگه که الان خیلی ساله برای عید فطر دیگه درو باز نمی‌کنن و
به خاطر کووید، ولی امسال احتمال خیلی زیاد از امسال دوباره عید فطر برنامه مثل سابق باشه و دیگه غذا بدم. حالا اومدیم پارکی که قبلا مال خانواده سلطنتی بوده و سلطان و اینا میتونستن بیان فقط اینجا و قدم بزنن، اما الان دیگه یه پارک دیگه داخل خودمون محوطه قصرشون زدن، برای همین این پارک برای عموم دیگه الان آزاده. اسمش هم هست لالوان اسیان، ولی اسم دیگه‌اش پارک داموان. داموان. و حالا داریم میریم یکم این پارک رو راه بریم پیاده روی کنیم و کنار رودخونه است. اینجا هوا بهتره. عجب مجسمه هنری، خیلی خفن. ببین انقدر خفنه که توضیحاتش رو مثل این هنرهای نوین هست، توضیحاتش هم به همون سبک نوشتن. ببینید این تمام این گنبدایی که میبینید طلایی است، طلای 24 عیار ساخته شده، یعنی اینقدر برای مساجدشون خرج میکنن و براشون مهمه. نسبتا ساده است ولی خیلی پیچیدگی‌های خاصی داره. داخلش هم خیلی قشنگه، ببینید از سنگ مرمر درست شده. بعدی که ما رو آوردش این هتل ایمپایر هستش که یه هتل 5 ستاره است و که در نزدیکی آب قرار داره. الان میریم منظره آب هم میبینیم و بیشتر برای وی‌آی‌پیه. چه هتلی گفت حتی خانواده‌های هنوز سلطنتی، کسایی که خیلی مهمن، وی‌آی‌پی‌ها مهمون ویژه‌شون هستن و میارن معمولا اینجا. اوه دریاش بس قشنگه. بریم بیرون، بریم بیرون ها بریم. آره. به به به. بریم پس بیرونش هم ببینیم. جالبش اینه که این هتل 5 ستاره اصلا کاری نداشتن کی واردش میشه کی خارجش میشه. ما اومدیم برای خودمون اومدیم داخل حیاطش و الان میریم اون این جزیره داره که داره و میریم ساحلش هم بکنیم. ساخته شده واقعا. چلو ببینیم واسه. آره. اینجا الان بار داره کنار استخرش، ولی حتی تو هتل 5 ستاره اجازه فروش مشروب ندارن. تنها راهی که میتونی مشروب بخوری توی برونه‌ای اینه که وقتی داری میای فرودگاه با خودت بیاری که 2 تا بطری عرق سنگین یا 20 تا بطری آبجو میذارن بیاری. چقدر عجیب. آره.
خیلی بادش میاد. بالاخره هوا خوب شد. حالا اومدیم بازار شبش که دقیقا چسبیده به یه دونه مسجد. حالا میخوایم بریم بازار شبش هم ببینیم و اگه ترتمیز باشه شام هم همینجا بخوریم. مارکتش اصلیش اونجاست، اینجا چیزه اوتدوره. گدوم نایت مارکت گدوم. گربه رفتی چه چپیده تو غذای یارو بدبخت. چی میخوری؟ چی میخوری؟ بالاخره جنب و جوش، بالاخره فعالیت. واقعا این قسمتش تازه داره حال میده. البته ساحلش هم خیلی حال داد، ولی این جنب و جوش و جاهایی که پر آدمن یه حس دیگه داره. ببین این غذاها رو سنبل کردن. اونا هم شبیه دورمای خودمونه. آره برگه. کوکور اودانگ هم داره. ناسی لماک. اوه اینا رو نگاه چه خوشگله. توی ذرت داره. استخون کرگدنه گذاشته اینجا. به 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 چه غذاهایی. هفت چیکن نجریه نگاه یه دونه. واو ماهیاشو. به به ماهیشو خوردم. ماهی خوردم توی رستوران فوق‌العاده بود اصلا نگم. اومدین اینجا حتما ماهیای سفارشو کبابی میکنه. یه سیخ کباب گوسفندی گرفتم. غذاهایی درست میکنن اینجا. فکر کنم خودش میکس بود. Is that for us? Is that for us? Is it mix? Yeah, chicken and beef. Chicken. What mayonnaise? خیلی بسته بندیش کرد. Thank you. میدونید چیه لطفا تو کامنت بهمون بگید. اینجا انواع و اقسام کوکورا رو داره. شاید کوکورشون همون کوکوی خودمونه. کوکور
کتام هم داره، کوکور اوبی داره، کوکور کایو داره، کوکور منیس داره، کوکور اودانگ داره. اینم از این سیب زمینی های فرفری. Thank you. این چقدر خفنه. بوی خوب کاری میاد. به ما دیگه رفتیم یه ماش غذا مزه همجوری جمع کردیم از جای مختلف و اومدیم نشستیم سر این من که میزا. تموم شد کامل. آره. شاورما هم تموم شد، دسته حسین تموم. شاورما من رفتش دنبال غذا تایلندی دیگه. آره هنوز اینجا یکم غذا مزه داریم. حالا بریم داخل اتاقمون توی هتل چی بود؟ بادیا رو ببینیم. تازه شب اومدیم اتاق تحویل گرفتیم. خوبه، خیلی تمیزه. اینجا زده بود هتلش 3 ستاره است ولی اینجا مثل که 3 ستاره 4 ستاره میزنه. نه؟ برعکس مالزی ولی اینجا خیلی تمیزه. اینم از دستشویی. این هم آخرین صبحونمون توی برونئی. صبحونه‌اش هم جذابه، نگاه کیوته. این صبحونه رو هم میزنیم و دیگه از این کشور میریم. اینم روی هتلمون بود. حالا رسیدیم به فرودگاه برونئی. کلا این فرودگاه انقدر کوچولوئه که فقط 8 تا دونه گیت داره، یه دونه لاونج داره که اون لاونجش هم ما با هم پاریزی پسمون داریم میریم. کل فرودگاه هم یه دونه سالن داره، همه گیت ها دور و برش. همینه دقیقا همین بود، تمام شد. رسیدیم به اسکای لاونج. تنها لاونج نگاه اینجا این خونه های روی آب و توی هم واتر ویلیج رو گذاشته با مسجدی که روی آب ساختن. اینا قایقا شده. چقدر کار قشنگی می‌کنه. خیلی خوشگله. آره. با فلز درست شده. اینم غذاهای امروزش تخم مرغ داره، قارچ و ماکارونی و گوجه. عالی. ببینید الان من رفتم یه سری چیزا کشیدم، اینا رو تازه آورده. اینا رو نوشته بودش که مالایی هستن، هم این غذا هم این حالت نمیدونم ژله‌ای داره و این دوتا اینم که شبیه دلمه خودمونه، توی برگ بامبو پیچیدنش. و اینکه خب کلا چون برونئی اصالتا مالایی هستن، غذاهای همین مالایی هم میخورن. حالا میخوایم ببینیم چطوریه. حسین امتحان کن. کدومش اینا؟ هر کدوم میخوای. کیسه‌ش هم میخورن؟ نمیدونم، فکر نکنم. چطوره؟ ژله‌ایه؟ فکر کنم ماهی داره توش. ماهی داره؟ مطمئن نیستم. نه شاید. نه با برنج و اینا درست شده. نه چیز دسره. همون با برنجه. حالا اینو امتحان کن. این همین چیز شیرینه. بذار اینو امتحان کنیم. این شبیه سوشیه. این چیه؟ دسره؟ مثل اون کیمباپ های کره‌ای بود مدلیه. یه کوفته برنجی که توش همش گوشت و اینا هست. آره. ماهیه، یعنی توش ماهیه. این چی؟ نه امتحان کن. این توش چی داره؟ نفهمیده؟ این مثل که نیمروه. تخم مرغ ماهیه. تخم مرغ ماهی. خیلی خوبه. عالیه. این یکی پولد بیفه. تا چند دقیقه دیگه سوار هواپیما بشیم. گفتیم قبل از اینکه از خاک پاک برونئی بیایم بیرون یه جمع‌بندی بکنیم و کلا از تجربیاتمون بهتون بگیم.
تجربیاتمون از همین سفر برونی. آره حالا گفتیم که حتما تو این ویدیو دیدین دیگه، این سفر به این کشور واقعا خیلی خاص بود، یعنی فرق داشت با همه کشورهای دیگه که رفته بودیم. اونجوری شور و هیجان و زندگی نداشت، ولی در این حال یه سری جنبه‌های خیلی جالب داشت که واقعا لذت بردیم. حالا 2 سوال شاید برای بیننده‌ها پیش بیاد، یکی این که آیا به شما خوش گذشت یا نه، و یعنی به ما، و دوم این که اگه ما داریم میریم مالزی یا سنگاپور آیا ارزششو داره که حالا یه برونه‌ای هم این وسط پاشیم بریم یا نه. و خواستیم در مورد این 2 نکته صحبت کنیم. اول اینکه به ما خوش گذشت یا نه، آره قطعاً، یعنی با اون که انقدر خاص بود، با اون که مثلا کوتاه بود، دیروز ساعت 12 تا 2 مون کاملا باطل شد و ولی به جاش که میمونای دماغ دراز. آره بعد هی اتفاقای غیر منتظره افتاد و واقعا برای ما همین اتفاقای غیر منتظره، همین چیزای شوکه کننده که یهو من دیدیم وای این چجوریه ساعت 12 تا 2 جمعه کامل باید کشور رو ببندن، چیزای مختلفی که قشنگ باعث تعجب آدم میشه. این تجربیات سفر واقعا برای ما ارزشمنده، حتی اگه اون لحظه یه ذره به آدم سخت بگذره، بعدن که بهش فکر میکنی احساس میکنی اون تجربه واقعا ارزشمنده. و حالا بعدش هم که رفتیم اون ساحل فوق‌العاده زیبا با اون غروب و نایت مارکتش، از دلمون در اومد و در نهایت خیلی بهمون خوش گذشت. ولی آیا پیشنهادش میکنید به آدمای دیگه که برن یا نه؟ این به نظر من کاملا یه چیز شخصیه. اگه مثلا کسی هستین که براتون مهم نیست حالا یه کشور جدید و کاملا متفاوت و منحصر به فردی که شاید مشابهش واقعا نباشه دیگه تو دنیا رو ببینید و هر چندم شاید به اندازه بقیه کشور رو خوش نگذره ولی تجربهش کرده باشین، اگه این براتون ارزش داره قطعا پیشنهاد میکنیم برین. ولی اگه بیشتر مثلا میخواین یه تنوعی بدین از اون جایی که توی مالزی هستین یا توی سنگاپور و یه چیز باحال و هیجان انگیز دیگر رو میخواین تجربه کنین، بیشتر پیشنهادمون اینه که برین تو همون مالزی. کلی جا داره، کلی جای باحال داره که میتونین برین و اگه فقط دنبال جای باحال و هیجان انگیز هستین وقتتون رو برونه‌ای تلف نکنین. خود مالزی خیلی جای باحالی داره. آره منم به نظرم اگه وقت داشتین در حد یه روز مثل ما یه روز پاشیم بیایم برونه‌ای خوبه، یا البته خب ما یه شب هم موندیم دیگه. به نظر من خوبه چون به هر حال یه کشور جدیده، قانوناش متفاوته، فرهنگش متفاوته. مخصوصا من خب دفعه پیش که اومده بودم زمان عید فطر اومده بودم، مثلا خیلی تجربه خیلی متفاوت‌تر از این دفعه حتی داشتم، چون خب ما داخل قصر سلطان رفتیم، غذایی که مثلا به همه میدادن رو خوردیم، امتحان کردیم، مثلا خیلی بیشتر هم حتی شاید بهم خوش گذشت، مثلا هر دفعه متفاوت باشه. برای همین به نظر من به هر حال به اینکه دارین یک کشور جدید رو میبینین بهش سفر بکنین خیلی خوبه. حالا ممکنه مثلا چه میدونم اگه اهل شلوغ بازی و مثلا بزن به رقص و نمیدونم آبجوخوری و اینجور چیزا باشین اصلا بهتون پیشنهادش نکنین، ولی اگه بخواید یک کشور جدید و متفاوت رو ببینین حتما پیشنهادش میکنین، چون خیلی کشور قشنگ و ترتمیزیه و مثلا میموناش هم خیلی خاصه، میموناش رو من دوست داشتم. آره البته که اینجا کلا یه قسمت پارک ملی هم داره که کاملا جداست و یه طبیعت‌گردی خیلی جالبی میتونه باشه. منتها اونجا اورانگوتان هم میتونین ببینین، اورانگوتان هم هست، ولی اگر که توی همین جزیره قسمت‌های مالزی و اندونزیشو برین حتی بهتر از اون میتونین طبیعت اینجا رو تجربه کنین. به خاطر همین به نظر من برونه‌ای بیشتر از همه همین فرهنگ متفاوتش هست که دیدنش واقعا میتونه جذاب باشه اگه آدمی هستین که این براتون ارزش داره. و ضمناً مردم اینجا همه خیلی مهربون، با وجدان و خیلی اعتماد میکنن، خیلی راحت آره. به همه اعتماد میکنن، راحت. آره دیدن این مردم که خیلی شبیه مالاییان از خیلی لحاظا مثل همونان، هم فرهنگن، ولی یه تفاوتای کوچولویی هم دارن که همین دیدنش و تجربه کردنش باز برای ما ارزشمنده. آره خیلی مهربونن. خب حالا بریم به سمت سنگاپور. کشور بعدی سنگاپوره. اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که اونجا رو از دست ندید. بزن بریم.